خب سلام همراه عزیز، امیدوارم که حال و روز خوبی رو داشته باشید. اینجا مجموعه تعمیراتی سامتل هستش و این اولین ویدیوی آموزش رایگانی است که ما واسه دوستای همکار میسازیم و امیدواریم که بتونن بچه ها استفاده کنن. الان همونجور که مشاهده میکنید یه کانکتور LCD دستگاه ACS هست که مشتری واسه ما ارسال کردن و از یکی از همکارامون خیلی شاکی بودن. دستگاه مشکل شارژ داشته که به مشکل میکروفون و تصویرم دستگاه خورده بود و حتی کارشون داشت به اتحادیه هم میکشید که میگفتن میخوان برای اتحادیه و پیگیر شکایت این همکارمون بشن. بچه ها زدن اینجور کانکتورها یه چند تا ریزکاری داره که اگه اینا رو رعایت کنید نه به این مشکلا میخورید، نه نیاز هست ریسک خاموشی به مشتریتون بدید که مشتری دستگاه رو نذاره، نه اینکه دستگاه زیر دستتون به مشکل میخوره که فردا روز مثل همین مشتری که به ما مراجعه کردن با شما به مشکل بخوره. اول اینکه یه مشکل شایعی که توی این کانکتورها پیش میاد مشکل همین پین قسمت مثبت شارژتون هستش که اگه یه زمانی به مشکل خورد و دستتون رو روش فشار که میدید دستگاه رو شروع به آمپر کشیدن و شارژ کردن میکنه و دستتون برمیدارید این آمپر کشی صفر میشه حالا یا شارژ به مشکل میخوره. نیازی نیست شما این پینو اینجوری پر لئیمش کنی که هم کانکتور آب بشه همین که فلت داخلش درست جا نخوره. یه قسمت این بغلش هست که شما این قسمت رو که من با تیر نشون میدم شما یه ذره خراشش بدید، میتونید سیمتون رو به این قسمت وصل کنید که دیگه کانکتور هم نیازی نباشه تعویض کنید و به مشکل هم نخوره. اگه خواستید کانکتور تعویض کنید مثل این کانکتوری بود که یه قسمتش له شده حالا یا شکسته باشه، یه چند تا نکته ریز هست اگه رعایتش کنید به مشکل نمیخورید. یکی اینکه شما زمانی که میخواید این کانکتور رو بزنید باید توجه کنید که آیسی چسبی مخصوصا مثل هارد سی پی یو اطرافش یا پشت کانکتور، اکثرا پشت کانکتور هست هارد سی پی یو، خیلی باید حرارت تو کنترل شده باشه، با یه هیتر خوب بزنیدش. اگر هیتر حرفه‌ای هم نداشتید این نکاتی که میگم رو رعایت کنید به مشکل نمیخورید. بچه ها واسه اینکه این کانکتور رو یه جوری بزنید که به حرارت کمتری نیاز داشته باشه و زمان کمتری شما به مادربرد هیت بدین، یکی از راههایی که میتونید استفاده کنید خمیرقند هست. شما این کانکتور خرابه دیگه، به دردتون نمیخوره و نمیخواید هم استفادهش کنید. یه ذره خمیرقند 138 درجه، حالا 183 درجه هم استفاده کنید خوبه، ولی 138 درجه دمای ذوب شدن قلای کانکتور رو خیلی پایین میاره، یعنی شما با 200 درجه هم میتونید این کانکتور رو بزنید. یه ذره روغن فلکس، زیاد هم نیاز نیست استفاده کنید، و یه ذره خمیرقند به دو طرف کانکتور میزنید، با یه حویه پایه های کانکتور رو قل میکشید. نگران نباشید، اگه این قل رو درست بکشید نه به قطعی که اطرافش باشه میچسبه نه خرابه ایجاد میکنه، بهتون کمک میکنه که بتونید کانکتور رو توی زمان کمتری بزنیدش و با حرارت خیلی کمتر. به این صورت
میبینید همین پین میبینید بلند شد. ببخشید همین پینی که بلند شد الان من هویه به این زدم بلند شد. همین پین مشکل این کانکتور همین پین بود. یعنی نیازی نبود که این همکارمون کانکتور رو دستکاری کنه که بخواد با مشتری به مشکل بخوره یا دستگاه به مشکل دیگه ای بخوره. این خمیرقلی که زدید به پایه ها خیلی راحت با یه حرارت خیلی ملایم شما میتونید این کانکتور رو بلندش کنید. اگه از هیترهای حرفه‌ای مثل هیتر مثل هیترهای سگون جدیدی که اومده، حالا من خودم از سگون 8650 استفاده میکنم. هیترهایی مثل TR 1300، هیترهایی مثل کویک 881 861 از اینا میتونید استفاده کنید. خیلی راحت و با مشکل هم نمیخوره مادربردتون. اگه هیترتون حرفه‌ای نیست و ندارید که هزینه کنید واسه هیتر حرفه‌ای و از هیترهایی مثل کویک 700 مثل گورداک 952 مثل کویک 706 استفاده میکنید، خیلی باید رعایت کنید که دستگاه بعد این که کانکتور میزنید به مشکل نه. اگه حرارتتون یه جا نگیرید، الان میبینید من 10 ثانیه هم این کانکتور رو هیت ندادم، خیلی راحت کانکتور بلند شد بدون هیت اضافی که بخواد سی پی یو پشت پایه بزنه یا هارد پایه بزنه دستگاه خاموش بشه. راحت میتونید کانکتور رو بلند کنید، خیلی راحت. یه خورده تمرین داشته باشید این کارو میتونید به راحتی انجام بدید. من خودم واسه زیر کانکتور، قلی که زیر کانکتور میزنم، از خمیرقل 183 درجه استفاده میکنم که خیلی اوکی. شما اگه از 138 درجه استفاده کنید کانکتور یه خورده ضعیف میشه، ممکنه با یه فشار خیلی کم کانکتور پایه هاش بلند شه یا با مشکل. قل به این صورت روی پایه های کانکتور میمالید، در همین حد که باشه اوکی. یعنی نیاز نیست دیگه بیشتر شما دستکاریش کنید. این پایه هایی هم که بغلش هست، این که مال شارژ هست، یه ذره قلش رو کمتر کنید کانکتورتون بهتر میشینه. وقتی این کار رو انجام دادید این روغنای سوخته که روی کانکتور قرار دارن رو تمیز کنید، خیلی کارتون تمیز و شیک میشه. به این صورت، به این حالت که رسید شما میتونید کانکتور جدیدی که حالا یا از روی مادربرد برداشتید یا اینکه کانکتور نو هستش میتونید روی کار بذارید. من از کانکتور نو استفاده میکنم. یه ذره روغن زیرش میزنید، خیلی کم. کارتونم باید حتما چرب باشه، یعنی بدون روغن این کار رو انجام ندید، نه پایه هاتون قشنگ میشینه نه جواب خوبی میگیرید نه درست میتونید لیم کاریش کنید. در همین حد روغن استفاده کنید کافیه. الان نسبت به قلی که و لحیمی که خود کمپانی زده، این لحیم حرارتش خیلی پایین تره.
و شما با حرارت خیلی کمتری میزنیدش، در نتیجه کمتر به مشکل میخورید دیگه. قشنگ بینید که مطمئن بشید کانکتور نشسته سر جای خودش. خب وقتی کانکتور نشست دیگه دست بهش نمیزنید، فقط بعدش باید چک کنید ببینید پایه هاتون اوکی گرفته یا نه. اگر از یه نوک هویه کاتری استفاده کنید واسه لیم کاری پایه ها خیلی راحت در هستید. حالا من زوم میکنم که قشنگ ببینید. الان من وقتی هویه رو میذارم شما نگاه کنید قشنگ شکل پایه ها تغییر میکنه، ببینید شکل پایه ها تغییر میکنه و قشنگ لیم به خودشون میگیره. واسه اینکه مطمئن بشین میتونید همه پایه ها رو خیلی سریع، اگه میگم که یه نوک کاتری به این شکل داشته باشید لیم بزنید که هم کانکتور محکم بشه، هم دیگه بعد اینکه کارتون تموم شد به مشکل نخوره کانکتور. نیازی هم نیست که از لحیم باز استفاده کنید همینجور هم پایه ها نشسته، ولی من میخوام واسه اینکه مطمئن بشم یه ذره هویه روشون بکشم که برگشتی دیگه نداشته باشه. کار اگه جوری بزنید که برنگرده هم خودتون اذیت نمیشید، همین که مشتریتون راضی باشه بالاخره توی کسب و کارتون خیلی تاثیر داره و خیلی تبلیغ خوبی هست. اصلا هویتون نباید به قسمت پلاستیکی کانکتور بگیره، اگه بگیره کانکتور آب میکنه. یه خورده بچه هایی که اول کارشون هست، من دیدم خیلی از کارآموزای خودمون توی زدنی اینجور کانکتورها مشکل دارن. کار خیلی راحتی هست، یه خورده تمرین میخواد و خیلی از همکارا یه جوری بعضی وقتا این کانکتورها رو میزنند که دستگاه خاموش میشه. البته اتفاق میفته دیگه، حالا بالاخره کار ما جوری هست که این اتفاقا داخلش میفته، ولی این نکاتی رو که میگم اگه رعایت کنید به مشکلای مثل خاموشی و مثل اینکه دستگاه کانکتورش بزنید به 4 تا مشکل دیگه بخوره بر نمیخوره. تموم شد. اینم زدن یه کانکتور آسی اس دیگه، از این کانکتور بزرگتر توی دستگاه زیاد نداره، خیلی راحت میبینید تمیز و اوکی. الان هم میریم که تستش کنیم. یه چیزی هم من بهتون نشون بدم، میبینید الان باز این همکار خوب اومده یه لحیم بزرگ زده روی قسمت پین کانکتور پایینی که اصلا این نیاز نبوده. یعنی شما اصلا نیازی نیست این همه لحیم بزنی به کانکتور که هم خودتو اذیت کنی هم
مشتری تو اذیت کنی، هم ما رو اذیت کنی. بفهم دیگه به سیم کشی هم نیازی نداره، یعنی شما این سیما رو میتونید جداشون کنید که دیگه توی بفهم. این هم بچه ها یه کانکتور تصویر که با هم دیگه زدیم. گفتم که نکاتی رو که بهتون گفتم اگه رعایت کنید خیلی راحت میتونید اینجور کانکتورها رو بزنید بدون که دستگاه به مشکل خاموشی بخوره و یا اینکه بخواید به مشتریتون ریسک خاموشی بدید که مشتری حالا کارش نداره و توی درآمدتون خیلی تاثیر داره. امیدوارم که این ویدیو به درد دوستای همکار خورده باشه و بتونن استفاده کنن. خدا نگهدار شما عزیزان. این هم قسمت شارژ کردن دستگاه.